آب برای مزرعه حکم خون رو داره برای بدن. تو آبیاری قطره‌ای هر لوله که زیر درخت میاد مثل یک رگه که به گیاه زندگی میده. آبیاری قطره یعنی در نظر گرفتن همه قواعد هدایت آب تا پای درخت. آبیاری قطره یعنی ایجاد تعادل فشار آب و شیب زمین. شیرهای بین راهی به ما کمک میکنن کنترل جریان آب رو به دست بگیریم و در نهایت این قطره چکانها هستند که نقش اساسی رو بازی میکنن.